برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. شورای شهر همترام که آمریکا اصلاحیه‌ای را تصویب کرد که به ساکنان مسلمان اجازه می دهد ذبح شرعی حیوانات را به عنوان بخشی از مراسم مذهبی خود انجام دهد. قبل از تایید این اصلاحیه، یکی از وکلای قضایی تأکید کرد که قربانی کردن حیوانات در حال حاضر طبق قوانین ایالتی و فدرال مجاز است. اهالی شهرک‌های السنابوس و دمستان در حومه شهر منامه پایتخت بحرین با در دست داشتن تصاویر زندانیان سیاسی و عقیدتی به خیابان آمدند و با سر دادن شعار خواهان آزادی فوری و بی قید و شرط همه آنها شدند. هیهات من از الله، وضعیت زندانها در بحرین رو به وخامت است، جان زندانیان در خطر است و زندانیان را نجات دهید از جمله پلاکارد هایی بود که تجمع کنندگان در دست داشتند. مرکز مطالعات راهبردی نجف اشرف از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی دامظلو در شهر مقدس نجف طی روزهای گذشته سمیناری در رابطه با علوم رفتار اجتماعی با عنوان دروغگویی و تأثیر آن بر جامعه برگزار کرد. در این سمینار به منشأ دروغ، حقیقت آن و چگونگی تکامل آن در طی سالها با اشاره به شواهد تاریخی پرداخته شد. رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه روز گذشته سه‌شنبه در تماس تلفنی با محمد شیا السودانی نخست وزیر عراق تاکید کرد که پایان حضور حزب کارگران کردستان ترکیه پکک در شمال عراق به نفع امنیت ملی این کشور است. وی به این مسئله اشاره کرد که ترکیه اهمیت بسیاری به صلح عراق و ثبات آن و تمامیت ارضی‌اش قائل است. قطعی مداوم و طولانی مدت برق در افغانستان یکی از چالش‌های اصلی گروه طالبان در ارائه خدمات به شهروندان در 1.5 سال گذشته بوده است. کابل پایتخت افغانستان به عنوان پرجمعیت‌ترین شهر این کشور بیشتر از سایر شهرهای آن با مشکل کمبود برق و قطعی طولانی مدت برق مواجه بوده است. روزنامه ترکیه یونیکت با انتشار گزارشی فاجعه عاشورا را زخم امت اسلامی نامید. این روزنامه در ادامه گزارش خود به تعریف، تمجید و تحسین پیاده‌روی اربعین حسینی پرداخت و آن را حرکتی بی‌نظیر معرفی کرد. منابع رسانه‌ای اعلام کردند که سازمان بهداشت جهانی WHO قرار است 27 ژانویه جلسه‌ای برگزار کند و در آن درباره بیماری کرونا یک تصمیم بین‌المللی جدید اتخاذ کند. گفته می شود در این جلسه قرار است این موضوع مورد بحث و بررسی قرار گیرد که آیا بیماری کرونا اکنون و بعد از 3 سال از پیدایش آن یک خط بین‌المللی به شما می رود یا خیر، تا در آن صورت اعلام وضعیت اضطراری در جهان مشخص شود. مجله بین‌المللی تحلیل‌های عصر با انتشار گزارشی نوشت کتابخانه ملی سوئیس کتابی درباره مراجع تقلید حوزه نجف اشرف را در خود جای داده و به عنوان منبع در اختیار علاقمندان و پژوهشگران قرار می‌دهد. به نوشته این مجله، این کتاب اساطین المرجعیت العلیا فی نجف الاشرف نام دارد و نوشته مرحوم علامه شیخ دکتر محمد حسین الصغیر رحمت الله علیه است که 2 روز پیش درگذشت. به نوشته مجله تحلیل عصر، کتابخانه ملی سوئیس به چند تن از پژوهشگران عراقی سفارش داد که این کتاب علامه صغیر را به زبان‌های انگلیسی، فرانسوی و آلمانی ترجمه کنند.